ریاضیات مقوله بسیار جالب و منطقی است که مطابق اون هر نوع تحلیل علمی رو در سرتاسر جهان میشه انجام داد. در بازار هم به همین گونه هست. ابزارهایی وجود دارد که بر اساس اون شما میتوانید تحلیل‌های مؤثر و پرفکتی رو توی بازار، بی‌نقصی رو توی بازار داشته باشید یا کم نقص رو داخل بازار داشته باشید. امروز میخوام به شما در واقع ابزاری رو معرفی کنم تحت عنوان فیبوناچی به صورت مختصر که خمیرمایه بسیاری از تحلیل‌های مختلفه. توضیحات کاملتری در این رابطه خواهیم داد، ولی مختصراً که شخصی ریاضیدان برجسته‌ای مثل فیبوناچی در قرنها پیش سری رو به دنیا معرفی میکنه که از عجایب در واقع خلقت است. این سری که در واقع عبارت است از سری از اعداد 0 و 1 که هر عدد جمع دو عدد قبلی خودشه، یعنی 0 1 می شود 1 1 با 1 2 2 با 1 3 3 با 2 5 5 با 3 8 8 13 21 الی آخر. چیزی که در رابطه با فیبوناچی وجود داره نسبتی هستش که بین این اعداد در واقع شکل گرفته و شما هر دو عدد رو تقسیم بر عدد قبلی خودشون یا تقسیم بر عدد بعدیشون بکنید به نسبتی معادل 1 ممیز 618 در سمت بالا رو و 0 ممیز 618 در جهت پایین رو میرسید که این نسبت بین تمام اجزای هستی صادقه و شکل گرفته. یعنی در واقع اگر شما بیایید نسبت حرکت کرات نسبت به هم دیگه، کهکشان ها رو عرضم به حضور شما، نسبت قد افراد به در واقع ساعد دستشون یا ارتفاع به اصطلاح شکم از زمین یا چیزهای شبیه این محاسبه بکنید، میبینید که از این نسبت تبعیت میکنه. در واقع فیبوناچی یا نسبت‌های فیبوناچی تناسب رو نشون میدن در دنیا و اگر تناسب وجود داشته باشه از این نسبت‌ها تبعیت میکنه. از قدیم الایام شما معابد مختلف رو میبینید ساخته شده در قدیم چندین هزار سال پیش یا ساختمان‌هایی که ساخته شده از اون زمان این نسبت‌ها رو رعایت میکردن و هنوزم به عنوان بخشی از تناسب وجود داره و بخشی از جهان در واقع هستی هستش. نسبت‌های حرکتی که در فیبوناچی وجود داره در بازارهای مالی هم صادقه، یعنی حرکت بر اساس این نسبت‌ها شکل میگیره که به صورت کاملتر خدمتون توضیح خواهم داد، ولی سافر ها به صورت مختصر و مفید این نسبت‌ها رو در اختیار شما قرار میدن و با استفاده از این نسبت‌ها شما میتوانید حرکت‌های بعدی یا حدود حرکت‌های بعدی رو تشخیص بدید. اگر بخشی از این نسبت‌ها رو ما داشته باشیم و بخشی از موج رو بتونیم تشخیص بدیم که دارای سقف و کف باشه، با استفاده از این نسبت‌ها میتونیم بقیه قسمت‌ها رو هم تشخیص بدیم و روی اونها به تجارتمون بپردازیم. گاهی اوقات این مقوله اونقدر دقیق هست که شما تقریبا میتونید بگید که قیمت تا کجا و تا چه حدودی ممکنه که حرکت بکنه. توضیحات در رابطه با فیبوناچی بیش از اینها مد نظر هستش و باید خدمت داده بشه، ولی جهت آشنایی فقط من چند مورد رو خدمتون عرض خواهم کرد. بسیار خوب، نمونه این ابزار به صورت ساده توی بخش اینزرت سافتور فیبوناچی ریتریسمنت هست. در واقع فیبوناچی ریتریسمنت ابزاری هستش که میتونه حدود حرکتی رو ما به ازای پرایس به شما نشون بده. من نمونه از اون رو براتون رسم میکنم. شما یه سری از اعداد رو سمت راست میبینید که همون نسبت‌های فیبوناچی هست. 0 23 و 6 دهم 38 و 2 دهم 50 61 و 8 دهم 100 161 و 8 دهم و 261 و 8 دهم الی آخر. در واقع شما اعدادی رو اینجا دارید که این اعداد نسبت تقسیم 2 به 2 3 به 3 یا 4 به 4 اعداد سری اعدادی است که خدمتتون گفتم.
فیبوناچی هم از ناحیه پرایس و هم از ناحیه زمان قابل توسعه هست و زمان وقایع رو و پرایس ها یا قیمت هایی رو که به اون میرسیم رو میتونه پیش بینی بکنه. نمونه از پیش بینی قیمتش رو خدمتتون عرض میکنم. همونجور که تمام اجزای هستی این نسبت ها رو رعایت میکنن، ما هم ابزاری داریم که این نسبت رو میتونه به ما نشون بده و توی بازار بر اساس اون پیش بینی کنیم. این اعدادی رو که شما مشاهده میفرمایید 100 در واقع مبنای 1 هست که به درصد مشخص شده و بقیه اعضا مثل 1 و 618 به درصد شده 161.8 و 0.618 شده 61.8 درصد و بقیه نسبت‌هایی که وجود داره. من هر تیکه از موج رو که موج کاملی باشه، یعنی یک سقف و یک کف داشته باشه، فیبوناچی رو روش بکشم، میتونم حرکت‌های بعدیش رو پیش بینی بکنم. مثال بگم خدمتون، من یک تیکه از موج رو که دارای سقف و کف هست انتخاب میکنم. مثال این موج فرض میکنیم قسمت سمت راست هنوز به وجود نیامده. این ابتدای در واقع موج هست و این ابتدای موج هست پایین و این انتهای موج. در واقع یک موج کامل که دارای کف و سقف هست رو انتخاب میکنم و فیبوناچی رو روی اون میکشم. مشاهده میفرمایید که حرکت‌های بعدی بازار چه در جهت برگشت به سر جهت رفت از این حدود تبعیت کرده، یعنی سقف بعدی و سقف بعدی رو نشون داده و بعد هم مجددا بازگشت. همین رو ما تو محیط معکوسش هم داریم. یعنی مثال من اگر بیام فیبوناچی رو به جای اینکه از بالا به پایین به بالا بکشم، از بالا به پایین روی محدوده از قیمت‌ها فرضاً مثل این تیکه از موج نصب بکنم، شما میبینید که کف های موج ها مشخص شده است. اینجا را نمونه ای از کف رو دارید که کاملا مشخص شده و موج به اونجا خورده و برگشته. مهم نیست بر اساس این روش شما چه قسمتی از موج رو انتخاب میکنید. در واقع چیزی که مهم هستش تناسبه و این وجود تناسب با این نسبت‌های فیبوناچی نسبت به یکدیگره. شما هر بخشی از موج رو اگر کامل باشه انتخاب بکنید، موج بعدی و موج‌های بعدی رو میتونه چیکار بکنه؟ در اختیارتون قرار بده و بدونید که تا کجا حرکت میکنه. و فیبوناچی زمانی که در واقع همون ابزار هست، همون نسبت‌ها رو رعایت کرده که در این بخش در واقع اینزرت شما فیبوناچی تایم زون رو انتخاب میکنید، همون موجی رو که در واقع داشتیم رو از ابتدا تا انتهاش مشخص میکنید. میبینید که نقاط بحرانی یعنی کف‌ها، نقاط عطف و سقف‌ها رو کامل مشخص کرده و بر اساس و زمان وقوع اونها رو به ما نشون میده. چیز عجیبی است ولی اتفاق میفته. یعنی شما با ترکیب ریتریسمنت، فیبوناچی پرایس و فیبوناچی زمانی میتونید زمان و مکان وقوع قیمت ها رو یا حوادثی که در بازار اتفاق میفته رو داشته باشید. افزایش سرعت بازار یا تغییر مسیر بازار رو. مهم نیستش، همونجوری که خدمتتون گفتم، مهم نیستش که شما چه موجی رو در نظر میگیرید. هر موجی رو که در نظر بگیرید نسبت ها بین این اجزا حاکمه و بر اون اساس شما میتونید بقیه نسبت ها، سقف و کف ها رو به دست بیارید. فقط کافی است یک موج رو که در ابتدا و انتهای اون هستش رو بتونید که ابتدا و انتها داره رو مشخص بکنید و بر اساس اون کار انجام بدید. اینجا هستش که شما نقاطی رو به دست میارید که بر مبنای اونها سقف و کف مشخص شده و قیمت پس از رسیدن به اونها باز میگرده.